امروز یه آموزش کوتاه ولی مهم در رویت داریم. سلام، من الهام کیانی هستم و با کانال یوتیوب الهام مارکن لایف همراه شما هستم. دوستان، قرار امروز یه موردی رو بهتون آموزش بدم، پس بریم وارد رویت بشیم و آموزش رو شروع کنیم. نکته‌ای که امروز میخوام بهش اشاره کنم در ادیت تایپ قرار داره. شما میتونید مثل بقیه موارد دوپلیکیت بگیرید، وارد ادیت تایپش بشید و لایه ها رو عوض کنید، چه ضخامتش رو چه متریالش رو و هر آن چیزی که لازمه بهش بدید. و مورد بعدی گرافیکسه. شما در قسمت گرافیکس میتونین پترن بهش بدید. انواع پترن های مختلف شما میتونین به فیلینگتون بدین و همچنین میتونین رنگش رو تغییر بدید و رو هر رنگی که خواستین بذارید این پترن رو. و اینجا فعلا مورد دیگه نداره که من خدمتتون عرض کنم. اوکی میکنیم. دوستان، نکته‌ای که اینجا هست، وقتی شما یکی از خطوط پترن رو انتخاب میکنین و با اراکیز شروع به جابجا کردنش میکنین، نه تنها اون خط در حال جابجا شدنه، بلکه شما میتونین با این تنظیمات لازم برای جابجایی دیگر خطوط رو هم انجام بدید، چه به صورت عمودی چه به صورت افقی. یعنی شما میتونید اینجا از گوشه ها مثلا بخواین اینقدر فاصله داشته باشه، اصلا از یه طرف فقط اضافه داشته باشه، پترنش رو عوض کنین. شما میتونین یه دونه از این خطوط رو انتخاب کنین، با موو حتی از اینجا بگیرید جابجا کنید بیایید پایین تر که یه قرارگیری پترن عوض شه. و حتی شما میتونید با انتخاب یکی از این خطوط روتیت کنید، روتیت رو بزنید، بگید که از این حالت مثلا 50 درجه بچرخ. بعد شما با توجه به قرارگیری میتونید اینها رو موو کنید و جاش رو تغییر بدید که به فرم مورد نظرتون برسه. خب اینم از آموزش امروز. دیدید که نکات بسیار کوچیک چه تأثیر زیادی در ترسیم‌های ما داره. پس با دقت تمام آموزش‌ها رو ببینید و همچنین لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. و اگر این ویدیو براتون مفید بود، برای همکاراتون و دوستان معمارتون شیر کنین. مرسی که تا این لحظه همراه من بودید. خدا نگهدار.